کارمون رو ادامه میدیم با بحث تولید شبکه استراکچر. من دو تا اشتباه کوچیک انجام دادم که البته قابل برگشت هستن، یک نظر فقط شاید کار شما سخت‌تر بشه. اشتباه اول این هستش که من بهتر بود فایل هندسه ای باز میکردم که کلیه تنظیمات لایه‌مرزی داخلش خورده بود. اگر من اینجا بیام توی مش پارت مش ستاپ نگاه کنید، تنظیمات لایه‌مرزی نخورده، یعنی تیکای پریز نخورده و هایت هایت ریشیو و نمبر اف لایرز نخورده. مشکل من این بودش که دو تا فایل هندسه داشتم داخل فولدرم. اگر یک بک بزنم اینجا نگاه کنید، یک 201 هست و یک پراجکت 1.tin هستش که من میباید از این پراجکت 1.tin استفاده میکردم. میتونم همین فایل 1.tin رو باز کنم و بلاک دوباره به همین نسبت بدم، خیلی راحت با یک لود بلاک توش انجام میشه. اما کار دیگه که من انجام میدم، این فایل هندسه باز میکنم، تنظیمات لایه‌مرزی از اینجا میخونم و توی پروژه و توی هندسه ای که حالا خامتر بود و تو حالت اولیه بودش میام اعمال میکنم. اگر شما فایل هندسه‌تون رو درست خوندید، یعنی آخرین فایل هندسه خوندید، لطفا مشکلات رو نخواهید داشت. میام توی مش پارت مش ستاپ، تنظیماتی که باید حفظ کنم جاهایی که لایه‌مرزی خورده کنوال، ارزم بزرگ شما فلوید، پایپ کن، پایپ اینلت و پایپ آفلت هستش و تنظیماتی که روش میخوره روی کنوال و روی پایپ کن 15000 روم، پایپ اینلت 200 و پایپ آفلت 300 هست، ضرایب روش 1.2 و نمبر آف لیرز هم 7 هستش. میام روی پروژه اصلی توی مش پارت مش ستاپ تنظیمات اعمال میکنم، کنوال، لوید، پایپ کن، پایپ اینلت و پایپ آفلت دید میخوره. هایت گفتم خدمتتون اینجا 15000 اوم، پایپ کن 15000 اوم و پایپ اینلت 200 اوم و نهایتا پایپ آفلت 300 اوم میشه. هایت ریشیو همه با هم با کلیک کردن روی تب قهوه‌ای رنگ 1.2 اعمال میشه. اکسپت و نمبر اف لایرز هم با تاکید میگم خدمتتون، اگر شما فایل هندسه‌تون درست خوندید مثل من اشتباه نکنید توی باز کردن فایل هندسه، نیاز به مرگی نیست. اپلای میکنم، دیس نیست. خب حالا تنظیمات فواصل و اندازه ها اعمال شده. به جای اینکه بیام تک تک روی خطوط بلاکم بخوام اینا رو اعمال کنم، با یک آپدیت کردن این حافظه رو منتقل میکنم به بلاکینگ. بعد میام توی بلاکینگ، گزینه پریمش پارامز یا همون پریمش پارامیترز، اولین گزینه یک گزینه ریکالکولیت سایزز داره که با استفاده از همون تنظیمات شبکه هندسه میتونه تنظیمات شبکه بلاکینگ هم محاسبه کنه. آپدیت آل پیش فرض هستش، اگر بزنم اپلای از حافظه هندسه به حافظه شبکه استراکچر تنظیمات منتقل میشه. حالا خیلی راحت میام توی بلاکینگ، پریمش رو روشن میکنم، میپرسه که مش آپدیت نیستش، میخواین دوباره حساب کنم؟ من میزنم یس، محاسبه میکنه. حالا اگر به پریمش کلیک راست کنم و بزنم سایز اند وایر و اینجا نگاه کنید، شبکه استراکچر تولید شده، این اوگرید بیرونی و این اوگرید داخلی. میزنم اجرا خاموش کنم تا شبکه بهتر ببینم. خب اکثر جاهایی که من داشتم تنظیمات خوب انجام شده، تنها مسئله‌ای که هستش این خط نظیر هیچ خطی از هندسه نبوده که بخواد تنظیمات بگیره، یعنی پیش فرض ورودی من سایزش همین بوده و این درست حساب کرده، اما من این پرش رو نمیخوام، یعنی این پرش شبکه‌ای که ایجاد شده چندان برای من جالب نیستش. برای اینکه بتونم اینو اصلاحش کنم کافیه پریمش خاموش بشه، توی جیومتری کرو خاموش و توی بلاکینگ اج روشن بشه. خب حالا میام تنظیمات این از اون سه تا فاصله که بود به 6 تا تغییرش میدم و میبینم به چه صورتی میشه. میام توی گزینه دوباره همون پریمچ پارامز، سومین گزینه اچ پارامترز هست، یعنی تنظیمات خطوط، توش کلیک میکنم. یکی از این خطا رو اگر انتخاب کنم همه اینها موازی هم هستن، یعنی این موازی این، این موازی این، موازی این و به همین ترتیب کل خطوط موازی. منظور موازی در بلاک موازی هندسی نیست به اون معنای واقعی، منظور این هستش که اگر اینها ماتریس کامل بودن، یعنی به این شکل نبودن،
اینها سرها یا ستونهای موازی و ماتریس بودن، یعنی لبه های ماتریس بودن. پس اگر این چهار تا فاصله داشته باشه، این هم چهاره، این چهاره، این چهاره، اگر اینها چهار باشن روبروشون هم چهاره و به همین ترتیب تا انتها میره. اما من کاری که میخوام بکنم، میخوام تنظیماتم روی تعداد فاصله از 3 به 6 تغییر پیدا کنه، بنابراین نامبر آف نودز هم تغییر میدم به 7 و اینجا اپلای میکنم. یه گزینه یه کپی پارامیتر داره تو آل پارلل اش که نیازی واقعا برای زدن این نیستش. اگر من میخواستم تراکم بدم اینا میزدم بهتر بود، یعنی میخواستم به یک سمت خاصی تراکم بشم مداوره کار میکردم، ولی برای این پروژه با توجه به اینکه یونیفرم اعمال میکنم نیازی به این داستان نیست، اپلای میکنم و یک بار دیگه فریمش رو روشن میکنم. اگر اینجا نگاه کنید و اج خاموش کنید، میبینید که اون پرش دیگه وجود نداره و شبکه با کیفیت بالایی تولید شده. خب اگر بخوام داخل شبکه ببینم، روی پریمش کلیک باز میکنم و گزینه کات پلی رو میزنم. باید خود پریمش خاموش بشه. شما الان داخل شبکه دارید میبینید. همه چیز اوکی هستش، فقط یک اتفاق افتاده. تمام المان ها یک رنگ هستن، حالا اینجا یک رنگ سبز هستش. چرا جدا نشده سالید از خدایی؟ به خاطر اینکه بلاک های سالید هم رو جدا نکردم. همون نقطه که خدمتون گفتم، باید بلاک های سالید رو نسبت میدادم به کانتینیوم سالید تا هم رنگ اون میشد و به نام اون اکسپورت میشد. این اگر اون اکسپورت کنم، انگار که اصلا کنی در داخل اینجا یا مخلوطی در داخل اینجا وجود نداشته. میام اینجا ندیسمیت میکنم توی بلاکینگ، میتونم توی گزینه های پارت هم کلیک کنم. من میخوام یک تعدادی از بلاک ها را به سالید نسبت بدم، یعنی از سلوید هم جدا کنم. بهتر بود قبل از که اوگرید داخلی را بزنم، یعنی اوگرید دو مرحله زدم، یکی بیرونی یکی داخلی، بهتر بود قبل از که داخلی بزنم این جدا سازی انجام میدادم تا کل سالید با یک بلاک جدا بشه. الان اگر دقت کنید، در داخل سالید هم خودش 5 بلاک قرار گرفته، یک بلاک مغزی و دورسادور 4 تا بلاک، که یک مقدار انتخاب این شاید کار شما رو سخت‌تر بکنه. روی سالید کلیک راست میکنم، گزینه اد تو پارت میزنم. سومین گزینه بلاکینگ متریال اد بلاک تو پارت هست، تو پارت هستش. اگر روی کلیک کنم، میگه کدوم بلاک ها رو میخوای به این کانتینیومت نسبت بدی، که میبینید بسیار فضای پیچیده شده، باید خیلی با دقت برم بلاک های مربوط به سالید رو انتخاب کنم. F9 میزنم، میچرخونم، یک زاویه دید خوب باید پیدا کنم که تقریبا تو این حالت من زاویه دید خوبی دارم. حالا بلاک های مربوط به سالید رو انتخاب میکنم، باز F9 میزنم، این بلاک مربوطی و بلاک های دور تا دورش. میدونم که این کار بسیار کار سختی هستش، من عذرخواهی میکنم، شاید بخشش به خاطر اشتباهی که من انجام دادم. اگر از اول قبل از اینکه بروش اوگرید داخلی رو میزدم این کار انجام میدادم، کار برای شما راحت تر بود. ولی این معوضی تا الان 3 تا انتخاب کردم، F9 یک مقدامی پایین تر و این هم اضافه میکنم. پس 5 بلاکی که مربوط به سالید بود انتخاب کردم. حالا کلیک وسط میکنم، اینها به متریال پوینت یا کانتینیوم سالید هم نسبت داده شد. اگر پریمش رو تیک بزنم و حالا یک بار دیگه پریمش خاموش بشه، کلیک راست کنم و گزینه کات پلین رو بزنم، این بار میبینید خیلی تمیز المان های مربوط به سالید جدا شده که با بیل موس یا اسکرول کردن میتونم اینو چکش کنم. میتونم از روبرو نگاه کنم، با کوفیشنت تغییر بدم به میدل ایکس پلین. اگر اینجا نگاه کنید، با کلید وسط موس در داخل سالید خیلی تمیز جدا شده. الان مشم کامل آماده هستش. اینجا دیسپیس میکنم، پریمش روشن، میام توی بلاکینگ، گزینه کیو یا همون کوالیتی، کرایتریونش رو تغییر میدم به انگل یا زاویه، اپلای میکنم. شبکه مناسب هستش که زوایای زیر 10 درجه نشه باشه. اینجا اگر نگاه کنید، کمترین زاویه هم تقریبا 50 درجه هستش، که نشون میده شبکه کاملا با کیفیت تولید شده. میتونم معیارهای دیگه که معروف هستش مثل ایکیو انگل اسکرینس چک کنم. اینجا زیر 0.3 نباید داشته باشم، که میبینید کمترین کیفیت هم حدوش 0.55 هستش. و حالا معیارهای دیگه که شما میتونید توی نرم افزار ICM CFD گزارشش رو بگیرید، مثل خود کوالیتی که قبلا در موردش توضیح دادیم.
باز نگاه کنید حداقل کیفیت من الان اینجا نیم هستش که این بحثه مثل هستیک ریشیو این داستان ها هم بهش اضافه میکنه. خب دیسمیس میکنم، شبکه کاملا شبکه با کیفیتی هستش و قابل استفاده هستش. روی پریمش کلیک راست میکنم. این شبکه الان شبکه سازمان یافته است. قبلا خدمتتون گفتم فلوئنت نرم افزاری هستش که سالور آن استراکچر یا بدون سازمان داره. هر چند شبکه به روش سازمان یافته تولید شده ولی به راحتی من میتونم آدرسش رو تغییر بدم به آن استراکچر، یعنی ظاهر شبکه و تعداد المان ها و هیچ چیزی در داخلش تغییر پیدا نمیکنه. از ظاهری تنها اتفاقی که میفته روش آدرس دهی دیگه ماتریسی نیستش و نرم افزارهای مثل فلوئنت و سی اف ایکس میتونن از این استفاده کنن. پس من روی پریمش کلیک راست میکنم و گزینه convert to unstructured رو میزنم که convert to unstructured mesh یک مقدار ثبت میکنم. حالا اگر پریمش رو خاموش کنم نگاه کنید یک بخش مش اضافه شده که این مش مربوط به شبکه بدون سازمان هست، همون شبکه سازمان یافته فقط از حادثه ای عوض شده با همون شکل شمایل شده unstructured. حالا اگر روی share کلیک راست کنم و گزینه ساید آن وایر رو بزنم میبینید که همون شبکه قبلی هست و هیچ تغییری نکرده. این آماده برای اکسپورت برای نرم افزار فلوئنت هستش که میتونم بیام توی آوتپوت اولین گزینه سلکت سالور که توی نسخه های بالای انسیس پیش فرض انسیس فلوئنت هستش اپلای میکنم و همون مراحلی که تو پروژه قبلی انجام دادم و انجام میدم. رایت اینپوت سیو. من چون یک بار پروژکتم رو بستم و دفعه بعد با پروژکت نیومدم بالا الان میخواد که سیو کارن پروژکت فرس بزنم. البته حتی اگه پروژکت هم داشته باشیم باز این گزینه ازتون میخواد که بزنید. دلیلش این هست که میخواد خیالش راحت بشه آخرین یو ان اس روی هارد نشسته، چون اصلا سی ام سی اف تی برخلاف گمبیت از روی رم نمیره مشو اکسپورت کنه، میره از روی هارد یعنی فایل یو ان اس پیدا میکنه که اگر من اینجا یس بزنم یک پروژکت میخواد که ذخیره کنم و اینجا سیو میزنم. الان اگر برم توی فولدر نگاه کنم توی اسپرشت گرید یک فایل یو ان اس ایجاد شده، پروژکت دیگه یک دات یو ان اس یعنی همون شبکه سازمان یافته تبدیل شده به یک بدون سازمان که پیش فرض میگه به من همون هم نام پروژکت یو ان اس رو باز کن. من اوپن میزنم. 3D قرار بود اسکیلینگ بزنم، اگر اشتباه نکنم اسکیل سانتی متر بود، بنابراین اینها رو 100 میزنم. و به نام فلوئنت استراکچر اکسپورت میکنم، منتظر میمونم این نوار رو میکشم بالا و چک میکنم که اینجا ارور نداده باشه، هیچ اروری نداره و خیلی خوب اکسپورت شده. حالا میام توی فلوئنت یه چک میکنم ارتباطات اینا برقرار هستش، دو تا کانتینر دارم و کیفیت به چه صفت هستش. من بعد میام فلوئنت رو باز میکنم. 3D نیازی به پارالل ندارم، من که فقط میخوام یک چک کردن شبکه انجام بدم، من برای میدم به سریال و اوکی میکنم. خب اینجا ورکینگ دایرکتوری رو تغییر ندادم، میام اینجا رید مش. بهتر ورکینگ دایرکتوری روی هم فولدری قرار داده باشم که مش هم قرار داده، ولی من میام اینجا رید مش میزنم که توی یکی از پروژه های کلاسی من قرار گرفته. میام به بیس پی سی دیتا فولدری که فایل مش قرار داده و مشم رو باز میکنم بدون هیچ اروری باز میشه، چون پیش فرض نمایش فعال نبود نشون نمیده. میام دیسپلی مش و دیسپلی میکنم. کلیت تقسیمات که انجام شده میام توی سلزون کاندیشن فلوید و سالید از هم دیگه تفکیک شده، میام توی مش اینفو کوالیتی که مینیمم اورتوگونال کوالیتی اینجا 8200 اومه که میدونید حد اکثرش یک هستش، یعنی که شبکه کاملا با کیفیتی و حد اکثر اسپیک ریشیو هم 43 هستش که هر دو قابل قبول هستش. میام توی مش اینفو سایز که تعداد المان ها هم 41800 هستش که به نسبت پروژه قبلی کمتر هستش، یعنی من با تعداد کمتری و کیفیت بالاتری مثلا این شبکه با سازمان تولید کنم. امیدوارم که مفید بوده باشه. انشالله توی تریال بعدی خدمتتون بحث شبکه‌سازی ترانزینت یا وابسته زمان هم انجام میدم. سایر مراحلی هم که برای استفاده از شبکه هستش کاملا شبیه شبکه بدون سازمان هستش. همگی خسته نباشید و شبتون بخیر. خدا نگهدار.